سلام به همه دلهای پر امید و نگاه‌های رو به آسمون. خوش اومدین به جایی که کلمات حافظ نه فقط شعر بلکه پنجره‌ای به دل و آینده ماست. اینجا قراره با هم مکث کنیم، از شلوغی روزمره فاصله بگیریم و لحظه‌ای رو فقط برای خودمون و حال خوبمون بسازیم. شاید امروز با یه سوال اومدی، شاید با یه آرزو، شاید هم فقط خواستی ببینی غزل حافظ برات چی میگه. ولی مطمئن باش هر چی باشه بی دلیل اینجا نیومدی. حافظ همیشه یه جور عجیبی با دل آدم حرف میزنه، حرفایی که انگار از ته قلبت خبر دارن. پس نفس عمیق بکش، همه فکرهای اضافی رو بذار کنار، دستتو بسپار به کلمات و معنی ها، چون اینجا هر بیت حافظ میتونه جرقه‌ای باشه برای امید، برای حرکت، برای شروعی تازه. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر نیت کردی، آماده ای، ببینیم پیام امروز از لسان و غیب حافظ شیرازی رو. دامن کشان همی شد در شرب زر کشیده، 100 ماه روز رشکش جیب قصب دریده. میگه ببین چه صحنه‌ای بود، داره توصیف میکنه حافظ. میگه یارمون با یه لباس طلایی از اون پارچه هایی که وقتی نور میخوره بهش برق میزنه، میگه با یه ناز و آرامشی داشت وارد میشد. میگفت هر قدمش مثل این بود که زمینم براش فرش شده باشه. حالا این وسط خوشگلای دیگه که تو مجلس بودن که همیشه هیچ گه تحویل نمیگرفتن، یهو احساس کردن اینجا کسی هست که ازشون بالاتره. حسادتشون زد بالا، نگاه کردن، دندون به هم ساییدن و از حرص یقه لباسای ابریشمی و گرونشون رو پاره کردن. این یعنی جوری یار وارد شد که همه رو گذاشت تو جیبش، حتی کسایی که فکر میکردن بی‌رقیبن. از تاب آتش می بر گرد عارضش خوی، چون قطره‌های شبنم بر برگ گل چکی. صورتش مثل گل سرخ شده بود، نه از گرمای هوا، از اون شور و حرارت شرابی که خورده بود. گونه‌هاش می‌درخشیدن و ریز قطره‌های عرق مثل مروارید نشسته بودن روی صورتش. اگه دقیق نگاه می‌کردی می‌دیدی که این قطره‌ها چطوری نور رو می‌گیرن و برق می‌زنن، درست مثل وقتی که صبح زود میری توی باغ و می‌بینی که شبنم تازه روی برگ گل نشسته. یه چیزی دقیقاً مثل همون. انگار هم پر از آتیش هم پر از لطافت، یه جور تضاد قشنگ که آدمو مسحور خودش میکرد. آن آهوی سیاه چشم از دام ما برون شد، یاران چه چاره سازم با این دل رمیده. میگه اون معشوق چشم سیاه که چشمهاش عمیق بود مثل شب، مثل یه آهو وحشی، از دامم فرار کرد. حتی فرصت نکردم صداش کنم، فقط دیدم رفت و محو شد. حالا من موندم و دلی که مثل همون آهو رمیده، وحشی شد و هیچ جوریم رام نمیشه. هر چی سعی میکنم آرومش کنم گوش نمیده. حتی اگه همه دوستام جمع بشن و بخوام با حرف و دلداری آرومم کنن فایده نداره. این دل بستش بود، حالا بیقرار و آوار است. تا کی کشم عتیبت از چشم دل فریبت، روزی کرشمه‌ای کن ای یار برگزیده. میگه ای یار خاص و بی‌نظیر من، تا کی باید با نگاه‌های سردت سر کنم؟ آخه آدم چقدر طاقت ملامت داره مگه؟ یه روزم بیا و دل ما رو خوش کن با یه نگاه از اون نگاه‌هایی که دلو زیر و رو میکنه. یه کرشمه، یه ناز کوچیک میتونه همه قصه‌هامو بشوره و ببره. نذار این دل خسته بیشتر از این زیر بار قهر و بی‌اعتنایی له بشه. یه لحظه مهربون باش، همین یک لحظه که همه روزهای سخت و با اون نظر کردن تو بتونم فراموش کنم. گر خاطر شریفت رنجیده شد ز حافظ، بازا که توبه کردیم از گفته و شنیده.
حافظ میگه اگه از من حرفی شنیدی که دلتو زد یا رفتاری دیدی که آزارت داد، برگرد. من جدی میگم پشیمونم، همه غرورمو گذاشتم زمین که فقط تو برگردی. بیا گذشته رو فراموش کنیم، بیا از نو بسازیم، چون واقعا بودن تو، دیدن لبخندت، شنیدن صدات از هر چی که توی این دنیا هست برام مهمتره. همه حرفای بیخود، همه سوء تفاهم‌ها، همش تمومه. فقط برگرد که با هم دوباره شروع کنیم. این برگزیده ای از چند بیت این غزل بود. بریم تو دل ماجرا ببینیم چه پیامی برای امروز من تو داره. غزل حافظ، غزل 425، یک روایت کامل از شکوه عشق، درد دوری و امید به بازگشته. 3 فصل داره این ماجرا. اولش حافظ تصویر یه معشوق رو میسازه که ورودش مثل طلوع خورشید، لباس طلایی، ناز و عشوه‌ای که همه رو مبهوت میکنه، حتی اونایی که خودشون زیبا و پرجذبه هستن. میگه شرایط در نقطه‌ای برات فراهم شده که برتری و درخششت برای همه واضح و ممکنه یک سری از افراد بهت حسودی کنن یا از پیشرفتت حتی خوشحال نشن. این قسمت از فال بهت میگه که همین جذابیت و ویژگی‌های مثبتت میتونه کلید موفقیتت باشه. بعد حافظ توی ادامه از جدایی میگه اون معشوق مثل آهو سیاه چشم از دامم گریخت. توی فال این دقیقا نشونه اینه که یک فرصت طلایی یا رابطه‌ای خیلی مهم از دست داده یا فاصله افتاده. شاید این جدایی به خاطر سوء تفاهم، غرور یا حتی دخالت دیگران پیش اومده باشه. این قسمت فال بهت یادآوری میکنه که دور شدن به معنای پایان راه نیست، ولی الان باید بفهمی چه چیزی باعث فاصله شده. وسط‌های غزل حافظ یه جوری گلایه و خواهش داره. میگه تا کی باید نگاه سردت رو تحمل کنم؟ یعنی در دل این جدایی هنوز عاشق بودنش رو پنهون نکرده، هنوز امید داره که معشوق یه نگاهی، یک لبخندی، یک کرشمه‌ای نشون بده و دلش رو دوباره گرم کنه. توی فعال این به معنای اینه که هنوز امید زنده است. حتی اگر شرایط سخت و سرد باشه، هنوز میشه با محبت و نرمی دلها رو به هم نزدیک کرد. اما به نظر من اون شاه بیت این غزل توی بیت آخره، جایی که حافظ میگه اگر از من رنجیدی برگرد، من توبه کردم از هر حرف و کاری که اذیتت کرده. اینجای فال یک پیام طلایی برای من تو داره. میگه اگه میخوای چیزی که دوست داری رو برگردونی، باید غرور رو کنار بذاری. حتی اگر فکر میکنی حق با تو بوده، برای رسیدن به صلح و آرامش باید اول قدمو تو برداری. دلهای پاک و نیتهای صادق دیر یا زود اثر خودشونو میذارن. در مجموع پیام این غزل میگه موقعیت الان درخشان و چشمگیره، ولی این باعث شده بعضیا بهت حسادت کنن. ممکنه فرصتی از دست داده باشی یا فاصله افتاده باشه، اما بدون که این پایان راه نیست. با مهربونی و صبر و کنار گذاشتن غرور میتونی همه چیزو درست کنی. حسادت یا دخالت دیگران رو جدی نگیر، تمرکزتو روی هدفت بذار. این داستان میتونه پایان خوش داشته باشه، به شرط اینکه خودت بخوای و اولین قدمو برداری. یعنی حافظ داره با زبون شاعرانه میگه برو جلو، دل بده، ناز بخر، غرور رو بذار زمین. این قصه هنوز میتونه به وصال ختم بشه. اگر همین الان که دارم نگاه میکنم به این پیام حافظ، بخوام یک کلمه پیدا کنم، چیزی نیست جز بازگشت. ببین، بازگشت یعنی وقتی همه چی به هم ریخته، وقتی فاصله افتاده، وقتی یه رابطه، یه کار یا حتی خودتو گم کردی، هنوز یه جرقه هست که میگه هنوز دیر نشده. بازگشت یعنی اعتراف به این که شاید وسط مسیر کم آوردم، اشتباه کردم یا حواسم پرت شده، ولی الان میخوام دوباره ادامه بدم. حافظ توی غزل 425 همینو داره نشون میده دیگه. از اون تصویر پرشکوه شروع میکنه، معشوقی که با ناز و وقار میاد، همه رو مبهوت میکنه، حتی حسودا رو دیوونه میکنه، اما اون معشوق مثل آهوی رمیده میره. اینجا همون جایی که زندگی
یا عشق یا حتی شانس از دستمون لیز میخوره. این لحظه‌ای که خیلی‌ها میگن خب دیگه تموم شد، دیگه بازی تموم شد، ولی حافظ نمیگه تموم شد. تو بیت آخر میگه اگه ازم رنجیدی برگرد، من توبه کردم. این یعنی هنوز امید هست. بازگشت یعنی توی دلت جا بدی که غرور گاهی بزرگترین مانع رسیدنه. شاید اولین قدم رو تو باید برداری و میدونی چی جالبه؟ وقتی از ته دل بری جلو، حتی اگر 1000 بار فکر کنی که دیر شده، اتفاقا همون لحظه درست ترین زمانه. این مفهوم فقط برای عشق نیست، آگاهی باید به یه رویای قدیمی برگردی، کاری که نیمه کاره ول کردی، مسیری که ترسیدی ادامه بدی، حتی به خود واقعیت یادت بیاد تو کی بودی، چی میخواستی و دوباره همون حسو تو قلبت روشن کنی. فال امروز بهت پیام داره، میگه اگه کسی یا چیزی برات مهمه سکوت نکن. از گفتن دلم برات تنگ شده یا اشتباه کردم نترس. این ضعف نیست، این شجاعته. زندگی به آدم‌هایی لبخند میزنه که میدونن چطور از نو شروع کنن. حافظ انگار از دل قرن‌ها داره بهت میگه برو، حرفتو بزن، عشقتو نشون بده، غرور رو بذار زمین، چون این قصه هنوز میتونه آخرش خوش باشه. پس اگه الان داری این پیامو میشنوی، بدون که بازگشت فقط یک انتخابه. همین الان میتونی برگردی، حتی اگر 1000 قدم دور شدی. پیام امروز بهت میگه هیچ وقت برای برگشتن دیر نیست. زندگی همیشه یه فرصت دوباره بهت میده، حتی وقتی خودت فکر میکنی همه درها بسته شدن، حتی اگر 1000 بار زمین خوردی، حتی اگر فاصله ها طولانی شده، حتی اگر همه دور و برت میگن تموم شد، بدون که هنوز میتونی ورقو برگردونی. همین امروز، همین لحظه میتونی شروع دوبارت باشه. یه قدم کوچیک، یه حرف صادقانه، یه نگاه از ته دل میتونه همه مسیر رو تغییر بده. نترس از اینکه اولین قدم رو برداری، نترس از اینکه غرورت رو بذاری کنار. قوی ترین آدما همونایی هستن که شجاعت برگشت رو پیدا میکنن. برگرد به عشقت، به رویاهات، به خود واقعیت. دنیا منتظره دوباره تو رو توی بهترین حالتت ببینه. وقتی این کارو بکنی تازه میبینی که درهای بسته یکی یکی باز میشن و زندگی با لبخند بهت جواب میده. خب رفقا، اینم از پیام امروز. امیدوارم از شنیدنش حسابی لذت برده باشی و چند تا پیام قشنگم توی دلت کاشته باشه. یادت باشه هر روز که چشم باز میکنی یعنی یه شانس جدید داری که دوباره شروع کنی و دوباره بجنگی و دوباره بسازی. پس هیچ وقت دست از تلاش بر ندار و به هر چیزی که قلبت رو گرم میکنه بچسب. اگه این ویدیو برات جالب بود و یه گوشه دلت رو تکون داد، حتما لایک کن و کانال رو سابسکرایب کن تا جمع خانواده ما بزرگتر بشه. چیزی که ازت انتظار دارم اینه که تا پیام بعدی قشنگ زندگی کنی. با عشق راه برو، با امید بخواب و با انگیزه بیدار شو. یادت باشه دنیا همیشه پر از بازگشت های قشنگی و شاید همین فردا یکی از اون روزای خاص باشه که همه چیزو برات عوض میکنه. پوینده باشی و پایدار.